واسه درست کردن سوپ جو رستورانی خوشمزه‌مون اول 1.5 پیمونه جو پوست کنده رو حداقل 2 ساعتی خیس می‌کنیم. بعد 2 ساعت جویی که خیس کرده بودیم و میریزیم توی قابلمه نسبتاً بزرگ تا با یه مقدار آب حدوداً 1 تا 1.5 ساعت با حرارت متوسط بپزه. در قابلمه رو هم نصفه میذاریم و هر از گاهی هم به جوها سر میزنیم چون خیلی زود سر میره. از اون طرف یه سینه مرغ رو با یه پیاز چارقال شده میندازیم توی قابلمه دیگه. بعد بهش نصف قاشق چایخوری زردچوبه، نصف قاشق چایخوری فلفل سیاه با نصف قاشق چایخوری نمک اضافه میکنیم. حدود 6 لیوان آبم میریزیم و میذاریم با حرارت کم حدود 1 ساعت بمونه و مرغمون هم بپزه. وقتی سینه مرغمون پخت اونو از آب جدا میکنیم و میذاریم کنار. آب مرغم از صافی رد میکنیم تا بعداً بریزیمش تو سوپ. سینه مرغ پخته شده‌مونم با چنگال ریش ریش خوردش میکنیم. اینم از جوهای پخته شده‌مون. حالا توی یه قابلمه 2 قاشق غذاخوری روغن میریزیم و بعد یه پیازو که نگینی خورد کردیم هم بهش اضافه میکنیم و 1-2 دقیقه تفتش میدیم. بعد نصف قاشق چایخوری بهش زردچوبه اضافه میکنیم و یه کوچولو هم میزنیم. نصف قاشق چایخوری فلفل سیاه و 1.5 تا 2 قاشق چایخوری نمک هم به پیازا اضافه میکنیم و 1 دقیقه تفتشون میدیم. بعدش 2 قاشق غذاخوری ربم میریزیم و خوب تفتش میدیم تا ربمون سرخ بشه. بعد اینکه ربمون سرخ شد 2 تا هویج متوسط رو که یکیشو نگینی خورد کردیم و یکیش هم با رنده ریز رنده کردیم به موادمون اضافه میکنیم. یه دونه سیب زمینی متوسط هم که نگینی خورد کردیم میریزیم تو قابلمه. بعد سیب زمینی و هویجا رو 1 دقیقه با بقیه موادمون تفت میدیم. حالا جوهایی که پخته بودیم هم اضافه میکنیم و همشون میزنیم. آخر سرم اون آب مرغی که آماده کرده بودیم و میریزیم و هم میزنیم تا همه موادمون با هم ترکیب بشن. بعد در قابلمه رو میبندیم و میذاریم با حرارت متوسط حدود 1 ساعتی بپزه. هر از گاهی هم سوپمون رو هم میزنیم تا ته نگیره چون جو خیلی سریع به کف قابلمه میچسبه. بعد 1 ساعت اون سینه مرغمون رو که خورد کرده بودیم هم اضافه میکنیم و هم میزنیم. هر وقت هم حس کردیم سوپمون خیلی غلیظ شده میتونیم یه مقدار آب جوش بهش اضافه کنیم. دوباره در قابلمه رو میبندیم و میذاریم یه نیم ساعت دیگه هم بپزه. بعد نیم ساعت حدوداً یه مشت جعفری خورد شده به سوپمون اضافه میکنیم. اگه هم دوست داشتیم واسه خوشمزه تر شدن سوپمون میتونیم 1/3 قاشق چایخوری فلفل قرمز بریزیم. دوباره در قابلمه رو میبندیم و میذاریم یه ربع دیگه هم رو حرارت بمونه. اینم از غلظت سوپمون. یادتون باشه که وقتی جعفری رو ریختیم نباید خیلی بذاریم رو حرارت بمونه وگرنه رنگ سبزیمون خیلی عوض میشه. و تمام، این شما و اینم سوپ جو رستورانی خوشمزه‌مون. نوش جونتون.